مارکوس تولیوس سیسرو، خطیب، سیاستمدار و فیلسوف معروف جمهوری روم بود که در سال 106 پیش از میلاد به دنیا آمد و در سال 43 پیش از میلاد چشم از جهان بست. او در طول بحران‌های سیاسی که منجر به تأسیس امپراتوری روم شد، سعی در حفظ اصول مردمداری داشت. نوشته‌های گسترده او شامل رساله‌هایی درباره بلاغت، فلسفه و سیاست است و او را یکی از بزرگترین سخنوران و سبک نویسان نثر روم می‌دانند. تأثیر او بر زبان لاتین بسیار زیاد بود. او بیش از 3/4 ادبیات لاتین موجود را نوشت. اگرچه او یک سخنران ماهر و یک وکیل موفق بود، معتقد بود که حرفه سیاسی او مهمترین دستاورد او بود. نوشته‌های او در فصاحت و شیوایی از سرمایه‌های بزرگ ادبی جهان به شمار می‌رود. وظیفه حکمت، تمایز قائل شدن بین خوب و بد است. نفرت، خشم فروکش شده است. هرگز افراط نکنید، بلکه اجازه دهید اعتدال راهنمای شما باشد. رشد کردن برای ذهن به اندازه غذا برای بدن ضروری است. شرم ندارم اعتراف کنم که نسبت به چیزی که نمیدانم نادانم. خردمندان را عقل دستور می‌دهد، عقل‌های متوسط را تجربه، احمق‌ها را ضرورت و بیرحمان را غریزه. امنیت مردم بالاترین قانون است. من هرگز ثروت شخص دیگری را آنقدر تحسین نمی کنم که از ثروت خودم ناراضی شوم. مطالعه و شناخت جهان هستی تا زمانی که عمل به دنبال نداشته باشد، معیوب خواهد بود. هر انسانی می تواند بگوید چند بز یا گوسفند دارد، اما در مورد دوست نمی توان این را گفت. ما لذت‌هایمان را فراموش می‌کنیم، اما رنج‌هایمان را به یاد داریم. هرچه سختی بیشتر باشد، شکوه بیشتر است. در زمان جنگ، قوانین ساکت هستند. عادت بسیار قدرتمند است. به ما می‌آموزد که خستگی را تحمل کنیم و زخم و درد را تحقیر کنیم. صورت تصویر روح است و چشم‌ها نیت آن را نشان می‌دهند. سکوت یکی از هنرهای بزرگ گفتگوست. صلح ناعادلانه بهتر از جنگ عادلانه است. قبل از شروع با دقت برنامه ریزی کنید. شما به همان اندازه برای دیگران ارزش خواهید داشت که برای خودتان ارزش قائل بوده اید. برای هر آدمی خطا کردن طبیعی است، اما فقط احمق است که در خطا پافشاری می کند. دانشی که از عدالت جدا شده است را می توان نیرنگ نامید تا حکمت. آنچه جایز است، همیشه محترم نیست. خانه بدون کتاب، بدنی بدون روح است. پس آزادی چیست؟ قدرت زندگی کردن، همانطور که فرد می‌خواهد. احکام شریعت این است: صادقانه زندگی کنید، به کسی آسیب نرسانید و حق دیگران را ادا کنید. هرگز به یک دوست آسیب نزنید، حتی در شوخی. سپاسگزاری نه تنها بزرگترین فضیلت است، بلکه والد همه فضیلت هاست.
برای دولت چه شغلی نجیب‌تر و ارزشمندتر از شغل انسانی که به نسل در حال رشد آموزش می‌دهد. قانون بیشتر، عدالت کمتر. این ویژگی مختص یک احمق است که عیب‌های دیگران را متوجه می‌شود و عیوب خود را فراموش می‌کند. در یک ذهن نابسامان، مانند یک بدن آشفته، سلامتی غیر ممکن است. طبق قانون طبیعت، این عادلانه است که هیچ کس نباید از طریق صدمه و خسارت وارده به دیگری ثروتمندتر شود. دستاوردهای بزرگ با عضله، سرعت یا مهارت فیزیکی نیست، بلکه با تأمل، نیروی شخصیت و قضاوت است. هرچه در مقام بالاتری قرار بگیریم، باید متواضعانه تر راه برویم. باید بخوری تا بتوانی زندگی کنی، اما برای خوردن زندگی نکن. عشق، تلاش برای ایجاد یک دوستی الهام گرفته از زیبایی است. رفتار و شخصیت انسان در نهایت به سرشت او تبدیل می شود. هیچ کس بهتر از خودتان نمی تواند به شما توصیه کند. هر کاری می کنی، با تمام وجودت انجامش بده. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.